اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. مفصل مطالب درباره غفلت در منی چینل از ما موجود است. شما چینل از ما را حتما سابسکرایب کنین و درباره غفلت که ما مطالب بیان کردم اونا را حتما شما گوش کنین. لیکن ما میخوایم غفلت را از یک نگاه دیگه، از یک انگل دیگه، از یک عارف بالله، یک از بزرگوار که سوال کرد که انسان چطور بفهمه که ما در غفلت گرفتار هستم یا ما در بیداری که هستم، یعنی ما بیدار هستم، در غفلت گرفتار نیستم. این عارف بالله و این بزرگوار بسیار عجیب واقعا جواب داد. اویی که اگر درو توغ منی که برای امام زمان علیه السلام کار منی، برای دین درو کار منی، برای اسلام درو کار منی، تبلیغ دین درو منی و خلاصه ای که برای یک قدمی بال منی برای ظهور امام زمان علیه السلام و کمک منی امام زمان علیه السلام را برای ظهور شی که زود چونه شرایط ظهور را هموار منی، آماده منی، بفهم که تو بیدار هستی، بفهم که تو در غفلت مبتلا نیستی. لذا زنی من، برادرانی من، شما تو که در منی سوسایتی از خود خمو که ما اگر درباره ظهور امام زمان علیه السلام هزار جهت لازم نیست که تو درباره منبر بشی تقریر کنو یا مانند از ما یک ویدیو جور کو یا ماه رمضان یا ماه محرم بر تبلیغ کنو. نه زنی من، تبلیغ و امر بالمعروف و زمینه که ظهور زمینه سازی مونه انسان از خود مختلف راه ها داره. انسان افرادها را نزدیک کنه خلاصه به طرف امام زمان علیه السلام. یک دفعه کاری دینی انجام میشه، اونجا مقدمات بسیار کارهای فلاحی نیاز داره. تو کمک مونی، معلم را کمک مونی، مدرسه را کمک مونی، یا مثال که طور پر یگو جشن گرفته شده، تو اونجا پیسه میدی که مردم یاد کنه امام زمان علیه السلام را. در ماه مبارک رمضان که نزدیک است، شبهای قدر تو یک برای نظر شبهای قدر کمک مونی، یک عالم را شما دعوت میدین یا امام باره را شما چنده میدین که عالم را دعوت بده، یا دیگه کارهای خیر زیاد است. یگو نم شما برای ظهور اگر خدمت مونین، ظهور امام زمان علیه السلام زمینه سازیش یگو قدم بال مونین، پس بفهمین که شما بیدار هستین، شما غفلت مبتلا نیستین. پروردگار عالم مور توفیق بده از زنی من که مو شما لحظه به لحظه زندگی خو به شرایط ظهور امام زمان علیه السلام را برشی موکار کنی و آماده کنی. چون که به هر حال ما گفتم در منی بحث محتویت که از علائم ظهور علت به عنوان علت مو نمیتونی توخ کنی، به عنوان یک کاز مو نمیتونی توخ کنی، بلکه شرایط ظهور را مو به عنوان یک کاز و اند افکت مو توخ میتونی. شرایط بسیار مهم است، آمادگی بسیار مهم است. دنیا باید آمادهش برای ظهور که تا ظهور کنه، و الا اگر ممکنه علامت ها پورش نه، لیکن باز امام زمان علیه السلام نه. پروردگار عالم باز مور توفیق بده. یک دعای دیگه دعا مونم که خداوند متعال مو برای حکومت عدالت، حکومت عدل و انصاف شب و روز زحمت بکشی. شما یکی از کارهایی که ایسته برای زمینه سازی ظهور امیه که ویدیو را حتما شما شیر کنین، حتما توخ کنین و حتما منی مختلف گروپس، واتساپ گروپ، وایبر گروپ، منی سوشال میدیا، فیسبوک و غیره، شما اونها را شیر ضرور کنین. ما بارها گفتم، لیکن خب به هر حال مردم کوتاهی مونه، مذهبیا کوتاهی مونه، پروا ندارم، لیکن وظیفه خو انجام داده مورم. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.